بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. با عرض سلام مجدد، امید همه تان جور و صحتمند باشید. و هم دیگر میخواهیم یونت دوم کتاب اصطلاحات یا Idioms را کار کنیم با تایتل Type of the Idioms. قسمی که شما میدانید در درس نخست یاد گرفتیم که در کل اصطلاحات یا Idioms چیست و با مفهوم آن آشنا شدیم. اکنون میخواهیم انواع اصطلاحات را یاد بگیریم که چند نوع اصطلاح داریم و انواع آن چیست. متن را میخوانم، دقت کنید. Type of idioms، انواع اصطلاحات. There are many type of idioms. انواع مختلف اصطلاحات وجود دارد. The following extract from a story includes some tropical patterns. با این خلاصه است یا گرفته شده است از یک داستان includes some tropical patterns که شامل بعض نمونه های معمول می شود. Patterns به معنی نمونه ها و tropical معمول. Read it، بخوانید. Then look at the table below. بعداً ببینید به جدول پایین. We left the camp bright and early to take advantage of good weather. کمپ را صبح صادق ترک کردیم تا مستفید شویم از آب و هوای خوب. Bright and early means early in the morning. یعنی صبح صادق، صبح خراسان، صبح زود. To take advantage of the good weather یعنی مستفید شویم از آب و هوای خوب. Take advantage of something. Make a good use of something. یعنی مستفید شدن از چیزی که در پایین با مثال بیشتر میخوانیم. But by the afternoon، اما تا بعد از ظهر، we were getting tired. خسته شده بودیم. So I asked Simon، بنان از سیمون خواستم یا پرسیدم which was the quickest way back، که سریعترین راه برگشت کدام است. Don't ask me، he said. از من نپرس، او گفت. یا نمیدانم، او گفت. It's all right، said Magnus. گپ نیست، گفت مگنس. I know the way back from here. من سیر برگشت را از اینجا بلدم. It's a piece of cake. خیلی آسان است. A piece of cake به معنی very easy، یعنی خیلی آسان. Famous last words، همان گپای همیشگی یا لاف و پتاق. We followed him in one direction for half an hour. ما او را تعقیب کردیم در یک مسیر برای نیم ساعت. Before he changed his mind، قبل از این که تصمیمش را تغییر بدهد یا نظرش را عوض کند. Change your mind یعنی نظر خود را عوض کردن. And set off another direction، و مسیر دیگر را شروع کند. Set off phrases به معنی start، شروع کردن. But by 5 o'clock، اما تا ساعت 5، Simon and I were fed up with walking round in circles. اما تا ساعت 5 من و سیمون خسته شده بودیم یا به سطوح آمده بودیم از قدم زدن در مسیر نامعلوم. Be fed up with یعنی به سطوح آمدن با. مثلا I'm fed up with you، من به سطوح آمدن با شما. و walking in circles، walking round in circles به معنی در مسیر نامعلوم قدم زدن، یعنی از همون جایی که شما شروع کردین پس به اون جا میرسین. Even Magnus agreed، حتی مگنس موافقت کرد. We were getting nowhere، که ما به جای نمیرسیم. Getting nowhere یعنی به جای نرسیدن. And announced that we were lost، و به صدای بلند گفت که ما گم شده ایم. Announce اعلان کردن یا به صدای بلند گفتن و getting nowhere یعنی به جای نرسیدن. Well in that case we should give them a ring، I said. خب در این صورت باید به تم یک تماس بگیریم، من گفتم. In that case phrases به معنی در این صورت. Tim Kohler was in charge of our group and I knew he would be furious that we had got lost. تیم کولر مسئول گروپ ما بود و من میفهمیدم که او خشمگین می شود اگر بفهمد ما گم شده ایم. In charge of our group یعنی مسئول گروپ ما. In charge of something مسئول چیز بودن. به عنوان مثال he is in charge of warehouse. او in charge یا مسئول warehouse یا گدام ها است. و furious هم به معنی خشمگین. But we were deep in a valley and there was no signal on my mobile so we couldn't get through. اما ما در یک دره عمیق بودیم و سیگنال وجود نداشت در تلفنم، بنابراین نتوانستم تماس بگیرم. Get through به معنی تماس گرفتن، مترادف make contact، و valley هم به معنی دره. Just then Simon realized where we were. درست همان موقع سیمون فهمید که ما در کجا هستیم. Realize به معنی فهمیدن، مترادف understand. Thank heavens for that I thought. خدا را شکر برای آن من فکر کردم. Thank heavens مترادف thank God به معنی خدا را شکر و I thought من فکر کردم. thought گذشته think. We followed him a steep path. ما او را در یک مسیر سرشیب تعقیب کردیم. steep سرشیب و path مسیر. And at the top we could see we were only a stone's throw from the main road. و در قسمت بالایی ما می توانستیم ببینیم که در یک فاصله کوتاهی قرار داریم از سرک اصلی. Stone's throw means a short distance یعنی فاصله کوتاه و we could see یعنی ما می توانستیم ببینیم. could گذشته کن است. which more or less took us back to the camp که کم و بیش ما را برمیگشتاند به کمپ. more or less به معنی کم و بیش
We finally got there just before 7. نهایتاً آنجا رسیدیم درست قبل از ساعت 7. Finally یعنی نهایتاً. As we passed them قسمی که از کنار تم گذشتیم. passed اینجا به معنی گذشتن ولی در کل به معنی کامیاب شدن هم است. I tried to laugh it off. کوشش کردم با تبسم بیان بکنم. Laugh something off یعنی چیزی را با تبسم بیان کردن. Well better late than never. خب دیر رسیدن بهتر از نرسیدن است رفیق. Better late than never اصطلاح است به معنی دیر رسیدن بهتر از نرسیدن است و هم به معنی رفیق یا friend. You are supposed to be back by 5. قرار بود تا ساعت 5 بر بگردین. He said او گفت and with that و با گفتن این حرف he marched off او رفت. marched off به معنی رفتن مترادف go چون متن نظامی است در مورد کمپس بنان از مارش آف استفاده شده. من در قسمت جدول که چند نوع اصطلاح داریم و آنها کدام ها هستند. Type of idiom انواع اصطلاح example مثال meaning معنا. اولین نوع اصطلاحات ما verb based idioms اصطلاحاتی که به اساس فعلند verb based idioms. به عنوان مثال take advantage of something یعنی مستفید شدن از چیزی. به عنوان مثال he's taking advantage of other people's experiences for his progress. او مستفید می شود از تجارب افراد دیگر برای پیشرفتش. He's taking advantage of other people's experiences for his progress. معنی انگلیسیش ببینین make a good use of something یعنی شما از یک چیز خوب استفاده می کنید. بعدی change your mind یعنی نظر خود را عوض کردن. به عنوان مثال I was against this issue from the beginning but I changed my mind. من علیه این مسئله بودم در نخست ولی نظرم را عوض کردم. I was against this issue from the beginning but I changed my mind. معنی انگلیسیش ببینین change your decision or opinion about something یعنی تصمیم یا نظرتان را عوض میکنین در مورد چیزی. decision به معنی تصمیم و opinion هم نظریه. get nowhere یعنی به جای نرسیدن. به عنوان مثال those two fought but they got nowhere. آن دو با هم جنگ کردند و به جای نرسیدند. Those two fought but they got nowhere. انگلیسیش ببینین make no progress یعنی پیشرفت نکردن or have no success یا موفقیت نداشتن. بعدی be supposed to do something یعنی قرار است که شما یک کار را انجام بدهید. be میتونه SMR باشه در زمان حال یا was were باشه در گذشته و یا خود be باشه در آینده. به عنوان مثال I'm supposed to visit my parents today. قرار است که امروز والدینم را ملاقات بکنم. یا I was supposed to make a reservation today but I forgot. قرار بود امروز یک ریزرویشن داشته باشم ولی فراموش کردم. انگلیسیش ببینین if you're supposed to do something اگر قرار است که شما یک کار را انجام بدهید you should do it شما باید انجامش بدهید because somebody told you to do it چون کسی به شما گفته است که انجامش بدهید or یا because it's your responsibility to do it یا مسئولیت شما است که انجامش بدهید. responsibility یعنی مسئولیت و از سینونیمش هم میشه be meant to do something که میتونین مترادف هم استفادهش بکنین. مثلا I was meant to meet my parents yesterday یعنی قرار بود که دیروز والدینم را ببینم. و نوعیت دوم اصطلاحات ما prepositional phrases یعنی عبارات حرف اضافه است. به عنوان مثال in that case در این صورت. به عنوان مثال if it rains in that case we will stay at home اگر باران ببارد در این صورت ما در خانه خواهیم ماند. معنی انگلیسیش ببینین used to say what will happen استفاده میشه تا بیان بکنین چی اتفاق خواهد افتاد or what you will do as a result of a particular situation یا شما چی خواهید کرد در نتیجه یک وضعیت مشخص. بعدی in charge of somebody or something یعنی مسئول چیز یا کسی بودن. به عنوان مثال I'm in charge of the sales team and I'm working towards achieving our goals. من مسئول تیم فروش هستم و کار میکنم به سمت به دست آوردن اهداف ما. I am in charge of the sales team and I'm working towards achieving our goals. انگلیسیش ببینین having control or command of somebody or something یعنی کنترل یا امر چیزی یا کسی را داشتن. میم در نوعیت سوم اصطلاحات ما noun phrases عبارات اسمی. مثلا a piece of cake. خب a piece of cake اگر کلمه به کلمه معنا بکنیم پیس دوتر میگه کیک هم کیک میگه ولی چون اصطلاح از کلمه به کلمه معنا نمیشه باید اصطلاحی معنا بکنیم. a piece of cake یعنی خیلی آسان. به عنوان مثال this task is a piece of cake for him because he has a lot of experience. این کار برای او خیلی آسان است چون بسیار تجربه دارد. This task is a piece of cake for him because he has a lot of experiences. انگلیسیش ببینین informal یعنی غیر رسمی است. a thing that's very easy to do
یک کاری که خیلی آسان است به انجام دادن. بعدی a stone's throw یعنی در فاصله نزدیک. به عنوان مثال Our house is only a stone's throw away from this park. خانه ما در نزدیکی این پارک قرار دارد. Our house is only a stone's throw away from this park. معنی انگلیسیش ببینین a short distance فاصله کوتاه. See page 144. ببینین صفحه 144 را که در اونجا یک داستان کوتاه است که این اصطلاح ریشهش از کجا آمده. اگر خواستین او را هم بخوانین تا ریشه ای اصطلاح را بفهمین که اصطلاح از کجا آمده. و نوعیت چهارم ما sayings or proverbs یعنی نقل قول ها و ضرب المثل ها. به عنوان مثال famous last words همان گپای همیشگی. مثلا کسی میگه I will definitely do this task there won't be any problem. قطعا این کار را میکنم مشکلی نخواهد بود. و کسی برش میگه famous last words یعنی همان گپای همیشگی. من انگلیسیش ببینین used when you think somebody is speaking with too much confidence. استفاده میشه وقتی شما فکر میکنین کسی حرف میزنه با اعتماد به نفس زیاده about something در مورد چیزی that they think will happen که آنها فکر میکنن اتفاق خواهد افتاد. بعدی better late than never یعنی دیر رسیدن بهتر از نرسیدن است. به عنوان مثال We arrive home late but at least we spend time together. ما دیر میرسیم به خانه ولی حداقل وقت را با هم سپری میکنیم. Better late than never یعنی دیر رسیدن بهتر از نرسیدن است. انگلیسیش ببینین It is better to arrive late than not at all یعنی بهتر است که دیر برسین از اینکه هرگز نرسین یا هیچ نرسین. و نوعیت پنجم اصطلاحات ما fixed phrases with two keywords usually joined by and or. عبارات ثابت با دو کلمه کلیدی اند که با and و or وصل شده اند. به عنوان مثال bright and early یعنی صبح صادق یا صبح زود. به عنوان مثال It is better to start tomorrow bright and early. بهتر از فردا صبح زود آغاز نماییم. معنی انگلیسیش ببینین early in the morning یعنی صبح زود. بعدی more or less یعنی کم و بیش حدوداً. مثلا I chatted with my friend for more or less 3 hours. با دوستم کم و بیش یا حدوداً 3 ساعت صحبت کردم. I chatted with my friend for more or less 3 hours. معنی انگلیسیش ببینین almost or approximately. شما بعد از این به جای almost و approximately میتونین از more or less استفاده بکنین. و نوعیت ششم اصطلاحات ما idiomatic phrasal verbs یعنی افعال عبارتی اصطلاحی. به عنوان مثال get through to somebody یعنی با کسی ارتباط برقرار کردن یا حرف خود را به کسی فهماندن. به عنوان مثال unfortunately the counselor couldn't get through to client یعنی متاسفانه مشاور نتوانست ارتباط برقرار بکنه با مشتری. Unfortunately the counselor couldn't get through to client. انگلیسیش ببینین make contact with somebody by phone یعنی ارتباط برقرار میکنین با کسی توسط تلفن. بعدی laugh something off یعنی با خنده و تبسم از چیز گذشتن. به عنوان مثال After an uncomfortable situation, the family laughed it off with humor. بعد از یک وضعیت ناراحت کننده، فامیل با لبخند و تبسم از آن گذشت. After an uncomfortable situation, the family laughed it off with humor. humor هم به معنی خوش‌طبعی. معنی انگلیسیش ببینین A joke about something. شوخی میکنید در مورد یک چیز to show that you think it's not serious or important. تا نشان بدهین که شما فکر میکنین جدی و مهم نیست. و نوعیت هفتم اصطلاحات ما exclamations or short spoken phrases. ندایه ها و عبارات کوتاه گفتاری. مثلا don't ask me. من نمیدانم. به عنوان مثال I don't know why they did that. Don't ask me. نمیدانم آنها چرا این کار را کردند. Don't ask me. از من نپرس. من نمیدانم. من انگلیسیش ببینین used to say that you don't know the answer to something. استفاده میشه که شما نمیدانین جواب یک چیز را. و مترادفش هم میشه search me. یعنی من نمیدانم. search me هم به معنی من نمیدانم است. search اینجا به معنی جستجو کردن معنا نمیده. بعدی هم thank heavens یعنی خدا را شکر. به عنوان مثال we finally did that task successfully. thank heavens. بالاخره آن کار را موفقانه انجام دادیم. خدا را شکر. We finally did that task successfully. thank heavens. معنی انگلیسیش ببینین used to say that you are pleased and relieved about something. استفاده میشه وقتی که شما خوش و راحت هستین در مورد چیزی. pleased به معنی خوش و relieved هم به معنی آسوده و راحت.
میم در قسمت تمارین خود. تمرین اول به شما میگه circle the correct answer. جواب درست را حلقه کنید. به عنوان مثال I am here. من اینجا هستم. خب better late than ever. Never I suppose. خب شما میفهمین که ever اشتباه است. never درست است. better late than never I suppose. فکر میکنم دیر رسیدن بهتر است نرسیدن است. بقیه‌اش شما کار بکنین. تمرین دوم complete the idioms in this conversation. They are all from page 10. تکمیل بسازید اصطلاحات را در این مکالمه. تمام آنها از صفحه 10. به عنوان مثال Okay, I'm going now. درست است من میروم اکنون. Fine. خب by the way بر صورت Did you get through to your mother? آیا با مادرت ارتباط برقرار کردی؟ یعنی تماس گرفتی. Get through خانه خالی اول through. بقیه‌اش شما کار بکنین. تمرین سوم Replace the underlined words with phrases and idioms that have a similar meaning. ریپلیس کنین، جاگزین کنین کلماتی که زیر آن خط کشیده شده یا عباراتی که زیر آن خط کشیده شده با یک اصطلاحی که معنای آن سیمیلر است با مو، یعنی مشابه است. به عنوان مثال Who is responsible for the sales department? کی مسئول بخش فروشات است؟ Responsible for. و جای responsible for شما ارده میتونین in charge of. Who is in charge of the sales department؟ و می ترتیب بقیه‌اش شما کار بکنین. تمرین چهارم Identify the type of idioms in bold in these sentences and write the correct number in the spaces provided. تشخیص بدین انواع اصطلاحات را در بولد در این جملات و بنویسین and write the correct number in the spaces provided و نمبر درست را بنویسید در جاهایی که تهیه شده اند. Then look up the meaning in the answer key on page 145. بعداً ببینید معنا را و جواب را در صفحه 144. به عنوان مثال There were lots of keys. کلیدهای زیاد وجود داشت but we found the right one by trial and error. اما ما پیدا کردیم کلید درست را با آزمون و خطا. trial and error یعنی آزمون و خطا. خب این قسمت ما به شما میخوانم چون اصطلاحات جدید داره. ببینین trial and error نوعیت پنجم اصطلاحات ما است. ما خواندیم fixed phrases with two keywords usually joined by or and and. یعنی عبارات ثابت and با دو کلمه کلیدی که معمولا توسط and و or با هم جاین شدن. ببینین در اینجا trial و error با and جاین شده. بنان این نوعیت پنجم است چون با and جاین شده. من در قسمت نمبر 1 You can't live on 50 euros a week. شما نمیتونین زندگی بکنین در 50 یورو در هفته، یعنی زندگیتون پیش ببرین با 50 یورو. She has just lost $1,000. Good grief. او چند از پیش $1,000 را باخت یا از دست داد. Good grief. غم خوب یا وا مصیبتا. Number 3 The food here is quite good in the main. غذای اینجا نسبتا خوب است در کل. In the main به معنی در کل. و number 4 It was a completely new job. کاملا یک وظیفه جدید بود. So it took me a while to find my feet. بنان یک مدت وقتم را گرفت تا خود را پیدا بکنم. Find my feet یعنی پیدا کردن خودم یا روی پای خودم بیستم. و they say absence makes the heart grow fonder. I'm not sure. I believe it though. آنها میگویند دوری و دوستی. من مطمئن نیستم اگرچه باورش دارم. Absence makes the heart grow fonder یعنی دوری و دوستی. And the last one I'm afraid that war happens. It's a fact of life. متاسفم که جنگ ها اتفاق میفته و این یک حقیقت زندگی است. A fact of life یعنی یک حقیقت از زندگی. میم در قسمت پنجم It can be difficult to identify an idiom. دشوار است که تشخیص بدین یک اصطلاح را. Identify یعنی تشخیص دادن. And know where it begins and ends. و بفهمین که در کجا شروع میشه و در کجا ختم میشه. Underline the idioms in the dialogue below. خط بکشید زیر اصطلاحات را در دیالوگ یا گفتگوی پایین. You will check the meaning in the next exercise. و شما چک میکنید معنایش را در اکسرسایز بعدی. You will check the meanings in the next exercise. خب ما این کانورسیشن میخوانم و اصطلاحاتی که باید زیرش خط کشیده شود براتون میگم. به عنوان مثال I can't stand sitting next to Nigel. نمیتونم نشستن در پهلوی نایجل را تحمل بکنم. I can't stand یعنی نمیتونم تحمل بکنم. I can't tolerate.
I can't bear هم گفته میتونین. و sitting next to Nigel یعنی نشستن در کنار نایجل را. He's always making fun of me. او همیشه بالای من تمسخر میکند. Making fun of somebody یعنی تمسخر کردن بالای کسی. Would you swap places with me? آیا میشه جایتان را تغییر بدین با من؟ swap places یعنی جای عوض کردن یا تغییر دادن. swap places اصطلاح است و همچنان make fun of ای هم اصطلاح، زیرش خط بکشین. و لیوی چی میگه؟ no way اصلا رای ندارد. no way هم اصطلاح از زیرش خط بکشین. he gets on my nerves too. او مرا همچنان عصبانی میکند. gets on my nerve یعنی مرا عصبانی میکند. if something gets on your nerve it makes you mad. اگر یک چیز شما را عصبانی بکند شما را ناراحت میکند. خود نرو به معنی رشته های اعصاب میگه. all those stupid jokes تمام آن شوخی های یا مذاق های احمقانه. oh no نخیر. here he is here. او اینجا است. hi girls سلام دخترها. do you want to hear a joke؟ آیا یک فکایی میشنوین؟ no get lost نخیر برو گم شو. get lost یعنی برو گم شو. نایجل you're a pain in the neck. تو مایه درد سری. pain in the neck هم به اصطلاح زیرش خط بکشین به معنی مایه درد سر. just go away فقط برو از اینجا. و go away هم اصطلاح است. امید در قسمت تمرین ششم complete the table with the idioms you underlined. تکمیل بسازید جدول را با اصطلاحاتی که شما underline کردین یعنی در قسمت بالا. then look up the meanings on page 144. بعداً ببینید معناهای آن را در صفحه 144. spoken phrases, verb-based idioms, noun phrases و phrasal verbs. خب مثلا spoken phrase هایی که در بالا داشتیم یکیش بود no way، دیگرش بود get lost که شما زیرش خط کشیدین. و می ترتیب verb-based idioms افعالی که بر اساس فعل تشکیل می شوند. can't stand تحمل نکردن، یا مثلا make fun of somebody بالای کسی شوخی کردن. و دوتای دیگهش شما بنویسین. و noun phrase هم a pain in the neck یعنی مایه درد سر یا باعث رنجش خاطر. و آخری هم یک اصطلاح داریم که phrasal verb است مثل go away یعنی برو از اینجا دور شو. انجام دادن تمرین را فراموش نکنید. امید این درس هم برایتان مفید واقع شده باشد. تا درس های دیگر خدا نگهدار.